دوستا و قومای گل سلام. مردم برای واک امروز کسته روزی هالیدی بود، پرزیدنشل دی یا پرزیدنت دی دمانی یو اس کسته دیگه برای واک مردم از غرام است قدم دیگه معلوم میشه که نمیشه پس پشت کسته محکم از او کده پیش مردم در واکن وی طرف وشن یک کتر ریزروایر است کتر دیم کسته در میگردن قسنگ کسته برای جور کده اونو ریز آور کنترل نه تاور شده میگن لیش گیت بلکه از طرف اینجا قندیه فیفام است برای چیزا کسته دیگه خوب باز گرم روز بودم تر برای واک که برو بدرش دادم نرمالی که برای واک برو بدم شما زمان که گو ریفلکشن کوشش قد شما شیر کنم اگر دزین و بوده گو گپ کسته خوب امروز نه ریفلکشن بیسیکلی کسته یک پریشانی است که ما میخوایم قد شما کسته شیر کنم پریشانی یک ذاتی پریشانی نیه مطلب پریشانی فردی از ما کسته نیه بلکه ما تر بگم که پریشانی یک تیچر است دیگه بلکه ما مطلب کم بیکگراند بودم کم برایش کسته او را اکسپلین کنم برایشم کسته دیگه گابت مطلب ما چند سال پیش ویدیو تو کردم بزمی که مطلب ما دواری این پریشانی کی سوچ میکردم بزم وہ ویدیو کسته کم دیاد ما پورا ټاپک شي پورا موضوعش دیاد نه منده لیکن ما ریفرنس میدم چر که دور گوگل شما د خراری اور پیدا میتونن ریکمندم که شما کسته توخ کن سالای پیش کسته یگو دنا پروفسور بود ما نام یونیورسیتی شم دادم نه من نام پروفسور شم دادم لیکن تایتل دادم من شما گوگل کن پیدا میتونن یوتیوب هم کسته ویدیوش شما سرچ کن پیدا میتونن او کسته د نام د لاست لیکچر است اگر شما را د لاست لیکچر که سرچ کن د قراری کسته شما رو پیدا میتونن ما ریفرنس از او خاطر ازی میدم که من یزو کسته یک دو گپ زدت که او تعلق از او قد امروز نه پریشانی از ما است چرا که ما دوباره سوچ میکردم و دو گپ از او کسته داد مات خب اینال ما قد شما کسته چیزی زور کسته شیر دو پوینت زور کسته او کسته بیسیکلی یک دنا پروفسور جوانه لیکن برین تیومر داره کانسری د مغز داره وزو کسته مغز شکسته مو کانسر شکسته پیلام شه وزو مطلب چانس ازی که فوت کنه زیاد است مز خاطر کسته او میخواد یک لیکچر کسته بیده باز اور من اینجا لیکچرز کسته او میخواد مطلب مو اهم گواهی کسته من اینجا بیزنه باز خاطر او لیکچر امپورتنت دیگه ما کسته شما گیردارد خو ماحول رم کسته نشو بدم خب دیگه من اینجا لیکچر ما ریکمندم شما خودون شما گوش کن ما دیتیلش کسته من اینجا نمیگم من اینجا کسته یک دو گپ میزنم بسیار برای از امپورتنت بود اولی گپ بود چت که مطلب خود پروفسور بزو پروفسور کسته دواری استودنت ها گپ میزنه مگه اگر گو آدم را شما کسته کافی تایم بیدن او شما کسته لازمی امپرس منه خب بله ما مطلب امریکا کسته کم تشریح کنم مثلا اگر تو فر مثال نه یک دنه टीचर वो एक दिन स्टूडेंट है तो इवेलुएट मुनी मतलब तो पढ़ाओ मुनी अगर तू एक घंटा पढ़ाओ कनी इवेलुएट कनी चांस है कि तू मिस जज कनी एक लोग पोटेंशियल जरूर एक लोग टैलेंट जरूर नजरअंदाज शुना बिसार ज़्यादा है अगर तू एक हफ्ता पढ़ाओ कनी हम मुतर एक साल पढ़ाओ कनी مثلا अगर तू साल हा पढ़ाओ कनी चांस है कि तू ज़्यादा टैलेंट है जरूर तो पैदा कनी ज़्यादा पोटेंशियल जरूर तो पैदा कनी वो तू साल हा बरेजू ज़्यादा वो रंग भी रिजल्ट भी ज़्यादा रास्ता तू मने एक घंटे एक माह एक साल दो साल तो शायद ज़्यादा टैलेंट ये गो चीज़ बदर करना तरे हम खातिर कैसा टाइम یک کلانترین امپورتنت اکسپکت است اینی گاب از پروفسور کست ما کچه گرینم از خاطر ما رفرنس زیر دادم که شما رو ریکمندم که اور کست کچه ما گوش کن که متو آدم کست میتونه استودنت شون باشه میتونه اولاد شون باشه میتونه خوار برادر شون باشه میتونه دوست شون باشه اگر شما کافی زیاد تایم اینوست کن بلیش کسته بله سکیلز شی برای گایدنس شی برای چیزی شی چانس ازی که او شما را چیزا کنه بسیار زیاده چانس ازی که مطلب او شما را کسته امپرس کنه کسته بسیار زیاده است دیگه همزو خاطر ما میخواست میره امفسایز کنم و این تعلق شی قد پریشانی از ما است ما چرا که اینجا اوپن جای ما دوم هوا تیز میچله معلوم نی آواز از ما صحیح د شما کسته میرسه یا نمیرسه به هر حال ما کم زور کوشش گپ دیم که آواز کسته بیرسه خب دویمنه پوینت یی که متو پروفسور گفت و ایو هم تعلق دنزی است و است که
मतलब اونا بود یک اوتر دور ریزگی متیر شد که مطلب دوری دریمز کسته بود مطلب کسته خود شما خبرید که مطلب مون لندینگ کی مطلب شد مطلب اول نه دفعه اول انسان ها کسته که برای خلا کی رایم کرد از بال فوتو میگرفت اینتلیجنس کی کلکت کرد و زیر غباری هم کرد یا مطلب زیر انزو ملخی ولا جازم کرد که لو فلاینگ ولا کسته فلایتس کسته زیر زوم شد یا جاسوسی ولا جازام کرد که لو زیاد بال پرواز نمونه از بعد دور سیتلایتس ما که من اسپیس از بال کسته و توغنه و همیشه کسته واسطه از بعد کسته انسان قابل ازی میشه که مطلب رایی کنه دیگه دبن اسپیس اول آدم رایی کنه از بعد کرتا از اینکه مطلب امریکا یک دنه میشن رایی نکرد دبله ما میرسور که سمو مون لندینگ میگه دیگه همزو خاطر دروازه بسیار واز نمیگه anything is possible بس اولتای ریزی که مطلب چیزار مینگر نه گوش نه تو نه معلوم داره که اونا دریم منه یا دریمی دور کسته دورش ما خو اینالی بک‌گراند گفتم اینال کسته ما این طرف پریشانی کسته او پریشانی است که امروز کسته ما میخوایم خدشم شیر کنم و است که موم کسته دمزود دور ریزگیز موم که بود کافی منیم زود دور بود نه مطلب دور از موچر که دور اینترنت نبود یقین شما ما شاید دور فیلم و دور تی وی مخصص کسته نه زیاد تی وی تو غنم کردی زیاد فیلم کسته تو غنم کرد زیاد تایم از مو کسته قد کتاب تیرم شد و زمزو خاطر مو کسته زیادتر کیمیست بود یا فیزیسیست بود یا متمتیشن بود یا مثلا فلسفرز بود یا مثلا ادیبا بود زندگی از نار میخواندی تاتس از نار بود بس چرک تایم زیاد بود بسیار زیاد وقت زیاد بود هم برای کتاب خواندو بس کتاب که تو میخوانی چرک متریال کم بود ریسورسز کم بود دیپ میخواند باریز میشه سوچ میکنه خیالات از نقزمو میچسبید و ایمپرس میکرد و بسیار دیر مودواری سوچ میکرد یا کوشش میکرد که رنگیم زناورشون همزو خاطر dream in me بود که مطلب گو نو از many enzymes through proteins گو نو علاج گو نو medicine مطلب ریالایز خونش ده لیکن کوشش مکم کم بود یا از بله میت گو کار کنی گو نو ڈسکوری یا گو نو میتھمیٹیکل فارمولر حل کنی یا گو دنا جارگنی میت کسته گو آرگومنت میت والا کسته یا منی ادب گو چیزن به هر حال یک دور یک دریم والا کس دور و از خاطر ازی دارم که تعلقش تایم زیاد است پیش مو تایم زیاد بود چرا که دور اینترنت نبود دوری تی وی یقین که مو زیاد تایم نبود دراما گر بودم هفته یک دفعه گو دراما گر منیش بود نیوز هم کسته هاف ان اور نیوز کسته تایم ور زیاد هم کردی اگر کارتون بود نیم گنته کارتون بود ختم شد کارتون کسته دیگر تایم زیاد بریز مو کسته بریز بود دیگه ما هم خاطر تایم را باز بار ریپیت کنم چرا که فوکس است بسیار امپورتنت تعلق از او دریم کسته تعلق از او قدمزی پریشانی از ما امروز نه پریشانی از ما کسته دیگه خب لیکن نه صرف برای اینکه تو مطلب یک دریم تو جور منی یک خاو تو جور نی که مطلب قابل عمل باشه بسیار زیاد تو تایم دکار داره بسیار زیاد اکسپوژر تو دکار داره علاوه از او کسته برای اینکه تایم تو ریالایز کنی چرا که بخشش باش تایم میگم برای اینکه تو دریم رو ریالایز کنی هم تو بسیار زیاد تایم دکار داره چرا که هر دریم رو هر خاور که تو میخوای برایش ریالایز کنی تو اسکیلز دکار داره ریسورسز دکار داره نتورک دکار داره نالج کسته دکار داره برای هر کدام از کسته وقت دکار داره بسیار زیاد وقت بسیار لنبا من در گفتم که 10,000 hours رول دیگه برای اینکه تو یک اسکیلز خوره جور نه دیگه 10,000 hours برای پرکتیس برای یک اسکیل خب بسیار زیاد تایم است اگر تو میخوای گو دریم ریالایز کنی که منیزو یک بلوگ سیت اسکیلز تو دکار داری خب اندازه دی که تو چقدر تایم ریز دکار داری ریسورسز نتورک که تو دکار داری که تو مطلب آدمایی که خداستو سیمیلرلی اینترست داره یا که ریسورسز داره اینترست تو شیر نه تو خود نه تیم اپ کنی برای اینکه دریم خو ریالایز کنی برای نه تمام شیر کدام شی جور کدوش خب بسیار زیاد تایم دکار داره دیگه همزو خاطر لیکن ما وقتی که اولتای ریزی د دور از خود که ما توغمونم اون پیش از نه تایم نیه مسئله ترسته که اونا کم ریزی که ریزست اسکرین د پیش است قدمزو اولیبل پیش از نه تایم ملاونش که اونا کسته مو خاو خوره دریم که مدرو گپ بزنی ور جور کن همونطور که ما گفتم برای ریزی که چیزا کنی تو وقت دکار داره و گفتم پروفسور هم کسته ما دوباره ریپیت نمی که برای ریزی که های برای اینکه که مطلب تو میخوای یک آدم رو تو کافی وقت بدی امید نه تو را امپرس کنه برای اولتای ریزه
دیگه تایم میده لیکن خودون از نه تایم نداره برای اینکه تایم دیگر بگیر برای کاوی خونه تایم نداره برای تیچرس خونه تایم نداره چرا که تایم از نه سوشل میدیا که است فیل کده اینترنت که است قص فیل کده که اونا برای دیگه تایم نداره دیگه تایم میده که اونا برای دیگه که است تایم که است نداره دیگه این چیز که است سورس وری ما कि बच्चा ड्रीम चीज़ खाद ड्रीम करना अगर वो टाइम मिलाओ ना कि वो ड्रीम जोर करना काबिल अमल ड्रीम दिखा वो वरी है वह अलावी है जो अगर वो ड्रीम हम डेवलप करना वो टाइम इतना दस्ता वाशे कि सेट कि स्पेंड करना वो स्किल से डेवलप करना वो नेटवर्क डेवलप करना देखो चर क्यों मसरूफ़ है दिखा सुबह के बाद मसरूफ़ शाव फुल जाल तेरम से दिमाग फुल जिस मंदे लेकिन एज कार न करना ना बड़े स्किल्स को कार करना ना बरे ड्रीम रियलाइज कर दो वो चीज़ आई कि रिक्वायर है कि माल लिस्ट करना वो ना आज खुदा मज़नार न कदा बाशा खोइनी चीज़ है कि वरी अज़मा परेशानी अज़मा बुत दिखा पेश है कि माँ रिफ्लेक्शन पेश करने की चिकार का नहीं दजी सिलसिला माँ में खाए में मेरा ओपन एंडेड हमें जी बेल हमें कैसे सवाल हमें ख़त्म कर परेशानी के वक्त शुमो शेयर करना मैं खाए ओपिनियन शुमोर खबर शुन د نظر شما اگر تو مثلا شما لازمی است یا یک وابین یا خوار برارن یا که مطلب دوستن یا که تیچرزن هگو رول خود دارین گرد برد خو که قد دولتای ریزه که شما تابال میشه لازمی شما د ذهن خو خیالات خود دارین گو سوچا دارین چیزار سوچ نگو سولوشن د ذهن شما میخوایم گوش کن اگر یه گوش شما گو ایده دارین چیزا رو ما خوشحالم شم الटरनेटिव थॉट्स چیزا باید ریاضی که ما خالی گپ دیم میتونه گو کسی گو بهتر ایده داشته باشه که د درد از ما کسده بخوره دیگه اینی متوجه پریشانی خود شما شیر کنم و سوچ و رفلکشن شما کسی درباره امزی کسده میخوایم تشکر دوستا